شنیدم که رفتین یه پیج عمومی زدین برای خودتون. بله من چیم از تو کمتره؟ شما بعد چرا دیگه اونجا اکانت شخصی تو معرفی کردی؟ همینه دیگه، میخوام دقیقتون بدم. تازه اونجا تو شخصی زدم دایرکت مساوی ابوالعک. آها صحیح. هر کی هم تولدم استوری گذاشته و تبریک گفته بود همون رو دوباره استوری کردم. نکنین کار. هر عکسی هم که پست میکنم همون رو دوباره استوری میکنم، نوشتم نیو پست. درسته. هر کی هم فالو میکنه من اول فالو میکنم ببینم اس بعد اکسپت میکنم. حالا گوشی تو که گرفتم میفهم. یه ست مارتی هم برام نخریدی بپوشیم پشم پوریامون ریخته پیدا نباشه. بحثو عوض نکن. باشه خواستون لاناتی عزیزم. نکن بگو از چی ناراحتی تا با هم دیگه حلش کنی. مهم نیست. بیایم بالتو بده من تو چشم نگاه کنه و بالتو بذار تو. بدم میاد. خب بگو دیگه. برو با همون که تا چهار صبح شب میکرد. بابا به خدا یه لحظه رفتم از رو عادت بود. 12 به من شب بخیر میگی بعد آنلاین میشی. جونه تو میخواستم بخوابم ولی این کد تخفیف فیلم ها رو که زدم درگیر سریال شدم تا 4 صبح. ولی منم پشت گوشم مخملی. نگو اینجوری. من الان پلوی کیم؟ من با کیم؟ این مهمه. گفتم که مهم نیست. این جمله قبلا جواب. خب میریم اون قفس قشنگه رو بعد میخرم امروز. راست میگی؟ نه خاک بستر. سلام، هر تو چطور؟ شهر براتون جالب باشه که بدونی یه گوگاب در قرنطینه چی کار میکنه. ببینیم با هم دیگه. قسمت عمدهش همش به خوردن میگذره. اینا رو که پخش کنیم بعد میذاریمش تو فیلم. آره تو بپاچوش، من یه تیکه پنیر پیتزا دارم اینجا به خودم میکنم. باشه بخور نوش جونه. زیتون از دوست نداره و کماکان به خوردن میگذره. اصلا اینجا نخوردی یا؟ دیگه همه بابسیار خودی چی باشن داخل جلو من خجالت بگی. بعدش هم که همه فیلم ترسناک به راهه. بیا ببین چی گذاشتن فقط نترسی ها. یه گوگاب از هیچی نمیترسی. چیه این گذاشت؟ من که نمیترسی. پاکیزگی هم که از صفات بارزی گوگاب. بابا بازی باید کی سر بیار بکش باشه من. بعدش هم که از کارما گالری آنلاین لباس سفارش میدیم. چقدر از کارما لباس سفارش میدی؟ دیگه کمد جا نداره. صحبت نباشیم میخوام بپوشم برم جلو آینه نونوی کنم بر خودم. بیا نشد ولشته. عافیت باشه. مرسی. یک همومی من بسازم 40 ستون 40 پنجره. دیگه پری هم نمونده به تا. کندم گذاشتم تو رختکن. شما با لباس توش میگیری؟ آهان منطقی. به جای حرفا این اسکاتچ برده پشت منو کیسه بکش. بله چشم. پاکیزگی از صفات بارز یه گوگابه. ماشاءالله. این حوله و لوکسیون منم آماده کن، میخوام بیام بیرون. فوقی چه کاری میده؟ آماده است تشریف بیاریم. تو هم بیا یه آبی بگی. خیلی ممنون. از دفعه قبل هنوز خاطرش یادم. خاطرات گوگاب محال یادت بره. بیا دیگه اینقدر آبا هدر نده گوگا. نمیذاری بابا. بذار یکم بلوریشم با یه قو قرار دارم امشب. وای سرد شد. من بودم و 7-16 تا سگ پدر سگ منو نگاه نکنه اینجوری. آها فکر میکنم بستتونه دیگه. جونه نداشت منو که هنوز نگرفته که بیرید. آره پیداست نگرفته. شما کاریت نباشه بیرید. داد نزن. بیرید. خب اینجا کجاست؟ اینجا آکواریومه واسه همون بازدید رایگان گذاشتن. تسما هم داره اینجا؟ آخه کی تو آکواریوم تمسا نگر میداره؟ اینو چی چاقه سیران؟ من چاق نیستم، من توپل با مزه. چی شده؟ چرا با واقعیت ها روبرو نمیشی در زندگی؟ این که؟ این هم توپل بی مزه است. چرا قلب زشته بی ادب؟ بیا بریم دیگه دیرمون میشه. بعدم باید بریم خانه لینوکس کلاس خانه داریم. لینوکس کجاست؟ خانه لینوکس همون که بهش میگه آنیسا هم که عاشقش بودی؟ ای بابا باید من تو رو میشناسم کلاس آیتی رو بهونه کردی به آنیسا رو ببینی با خاک بسم اینا کیم؟ چی میگه؟ بکنم خوش آمدگویه. چه سیفیده؟ نه این دور رنگه. اینجا رو ببین پر میگوه. میگون اوشون فسنا کدا همه میریم با بچه هم. نه از این آبزیا. آبزیه کی؟ چه معرفی نمی کنی؟ تو که میدونی من قصد ازدواجم. خدایا من گاف کن. منم اسم کن. خیلی کوتاه نکنی ها. اونجا نزن. نکن دیگه. یه مدل بردی صاف بشین. خودت چطوری؟ اکبر آقا جونم عزیزم. میشه این ما اجاره نگیری؟ چرا؟ جون دوتا یه دونه 1000 به این دست ما نصابیده. رو چه چند؟ از کجا اومدی داداش؟ از چین اومدی؟ به از چین اومدی؟ چی شده؟
ویروس کرونا رو در نطفه خفه کردیم تیم. بله چی شده؟ گیری بزنید با دست آره، چی شده؟ دوباره ای بابا فری زنگ بزن صدا داد. عربات بفرستی برو تو که پای پلیش میاد. میشکوفه یعنی چه این سوسول بازی؟ بیا. پدر هاپو بیا بله. بیا یکی در گوشت بله. بگم مسابقه بهیا رو فالو نه یه تو کردی؟ گوشم بدم. چه؟ مسابقه دوست. آره؟ آره دیگه 30 میلیون تومن برای یه نفر 2 آیفون پرو نه. 20 میلیون برای 20 نفر راست برو میگی؟ دیگه. خیلی منو مالیدی به خودت ها. بیا یه چیز دیگه در گوشت بگم من مامان هاپو خب میخوام اینا پول میخواد. آره دیگه پولدار میسی میری همش نمیسوی چی نرمه ایوا بودو فالو کن همشونو میگیرم. خوبه چه اونم چیزایی دنیا باشه بر مدرسه دیشو بابا من همین الان زاوننده شدم زارا بر من ننده برو بینم وقت خب بفرمای دادم کنه چی ها عزیزی دلم میمنتونم وزیلی مشکل گشاده بخواد وای مرسی شالا منم خواهش مانکو میکنم چکونه ستل خوره خودم نوشی جونت کم بخور سردردمونه چه شما بفهم دست در نکنه اشی جون. جونم؟ انشالله منم امسال دیگه ازدواج کنم. ها پیر پسر شده عزیزم شالا وقتت با میشه خدا از دهنتون بخوا اینا دعا کنین برسه به روی عالم و حرفا الهی. پر خیلی دیشب سربازی نانایی میکرد یا لباس میچی موزم چه پوشیده بودی یا ولی شامدونه که فیشن چیپس بود دوست داشتم استی سنتر رسیده بودی یا هایپر جفتشون خیلی خوبه این بابا چیه؟ زواده دیگه آه نوه. زواده عزیزم بله، آقا دست زواد بوسه. پر هنداقی بود من بله نمیشم میبینی چه ماشالله آقا تازه گم تیز هوش قبول شده. اوه یه جور تعریف میکنی انگاه محسنیت سا انگاه بعد 7 دختری کوره چتر اومده والله. تو چی طوری دختری گلم دختر کیه؟ دختری پری. ایلا ور نپی نکن بابا برم نکن دیگه چی بودی ما نبادا دو اسکاچی هر جا میریم رد پای سوکسه بابا خسته شدیم با این تابستون چیه این چی میخوری علی من نمیدونم تو تا کی میخوایی وای. همسایه همون چیز قرض بگی بابا چنده خسته قول شدم میزنی؟ دیگه مرد یخته ها برو هم برای من بذاری کجا رفتی؟ بذاری زیبالا نگاه خوابیدم. کنم ببینم چیزی جا نذاری چرا اینجوری میکنی؟ اینقدر پول نخو فوکم خجسته ام خوش اومدید به مرکز لاغری خجسته منو بخور بابا راحتم کن از این زندگی نه، تحمل خسته داشتی. شدم دیگه گرمه درست میشه سرد میشه. دست نزن بخور پاشو از اینجا من که تو ببین منو نمیخورم. چقدر تو پرگوشترم بخور دیگه یه لحظه صبر نکن کن. نزنم به من بده پولشو روش چقدر نخوردی میشه بابا؟ بیا ندید بدین بیا پول بخور میخوام زشته یه دونشه بده غذامونو دست شما در. این چیه بغلش کردی؟ این ماله چی؟ ماله ماله رو که باش گچ و سیمان صاف میکنن. نه اون کاتکه چیه؟ کاتکه وای ولش کن اصلا تو همون ماره تو بغل. میکنم میکنم بیا بپر دیگه داداش. الان میگیرم. بس میگه دیگه ولم نکن. نه این کاره نیست نخور ناخوناتو. نکن نخور کثیفه. بده چه دبیر اخلاق نکن. نده اصلا دبیر- نده که کچه بسوره دیگه کار نمیگیره دیگه کار چی شده جونم بیمار کجاست تا حالا شده به یه نفر نگاه کنین و بپرسین واقعا این توی مغزش چی میگذره؟